بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب. محمد سلیمان احمدزایی با یک جلسه جدید خدمت شما دوستا قرار دارم. خب بسم الله الرحمن الرحیم. سعی کنیم درس امروز ما شما در ارتباط با وایس ریکاردر است. وایس ریکاردر مثل ما شما در موبایل داریم، این مو رقم کار میکنه. بخوایم مثلا وایس یک کس رو ریکارد کنیم، وایس ریکاردر فرق میکنه که وایس ریکاردر است که کال ریکاردر است. کال ریکاردر جداست، فقط زنگ وقتی گپ میزنیم ریکارد میکنه. اما وایس ریکاردر جداست، یک موضوع رو میخوایم ریکارد کنیم، فقط صوتی آدیو ریکارد میکنه. اون رقم در کامپیوتر هم داریم. برای باز کردنش معلوم داره در کاتگوری وی، در الف کاتگوری وی در بخش الف با که میایم، فقط صرف یک چیز که با وی شروع میشه دیگه چیزا نداریم. کلیک میکنیم وایس ریکاردر باز میشه. یا که میتونیم بریم شما پین بکنیم در بخش استارت منیو، یا میتونیم پینش بکنیم در تاسک بار، یا میتونیم بسیار ساده بیایم در اینجا فقط صرف با وی نوشتن وایس ریکاردر اپ باز میکنه. در داخل وایس ریکاردر شدنی اولین چیزی که ما شما انجام میتیم است که وایس ریکاردر باید ما شما برای یک اکسس بدیم برای مایک ما شما، چون وایس ریکاردر سر کارش با مایک ما شماست. زمانی که صحبت میکنیم مایکی که در لپتاپ داریم او باید برای اپلیکیشن اکسس بده، پرمیشن بده، اجازه بده که ازش استفاده بکنه. در غیر صورت اگر ما اینجا بیم خب براش ریکارد بگیم هر چی بگیم، مایک وقتی که اجازه نداشته باشه کار نمیکنه. حالا از چی میفهمیم که مایک اجازه داره یا نداره؟ با محض اینکه ما باز میکنیم اینجا مایک اتومات ظاهر میشه. خب با واسه امکانش است که بسته شده باشه، بیخیاف شده باشه، یا برای پرمیشن نداده باشن. مثلا در بعضی اپلیکیشن ها ما پرمیشن تعیین میکنیم که فلان اپلیکیشن مثلا از کامری کامپیوتر ما یا از کامری موبایل ما استفاده کنه نتونه، یا از مایکش استفاده نتونه، یا یک چیزی رو ما پرمیشنش بسته میکنیم. از خاطر ما شما اولین کار که میکنیم پیش از ریکارد اینجا میریم در بخش اباوت که معلومات داره، سن فیدبک هم میفهمین. اینجا میریم مایکروفون ستینگ. داخل ستینگ میکروفون خوب چه ستینگ های زیاد باز میشه. معلوم داره ما شما فقط ستینگ کار داریم که مربوط به میکروفون است. در قسمت چنج میکروفون میتونیم ما شما جو تعیین بکنیم که میکروفون فقط یک آن آف بکنیم. در کل خوبی باید آن باشه میشه. دومی از ما شما پرسان میکنه که کدام اپلیکیشن ها رو شما اکسس برش میتونید از مایک استفاده بکنم. اپلیکیشن هایی که مورد خود مایکروسافت میشه، اپلیکیشن هایی که به شکل آزاد اینستال شده، یعنی اپلیکیشن های آفیس و غیر مایکروسافت هم که باشه. اگر این رو آن کنیم مطلب که ما میخوایم که اپلیکیشن هایی که مربوط به مایکروسافت میشه اونو اکسس داشته باشه. خب باز دانه دانه باید تعیین بکنیم. و اگر این رو آن کنیم مطلب اپلیکیشن هایی که دسکتاپ اپس است یا اپلیکیشن های غیر مایکروسافت هم اکسس داشته باشن. فعلا ما شما باید بیایم چی آن کنیم؟ وایس ریکاردر رو باید آن کنیم. در کل آن هست، یعنی اگر احیانا آف باشه میمونه که دیگه اصلا مایک اجازه زیر نداره که او را برش بانه که ازش استفاده شه. پس ما شما آن میکنیم. زمانی که دینی حالت باز میشه مطلب که کدام ریکارد هیچ نداره، یعنی هیچ تبعینش نیست. معمولا اگر بازش بکنیم به سیستم پیشتر باز میشه. در اینجا که باز میشه این قسمت بالا رو تایتل بار میگیم برش، اینجا رو کنترل باکس میگن، در اینجا این رو به نام سیستم منیو میگن که چیزایی که خوانیم و این رو به نام استیتس بار برش میگن. خب سر از این ما شما کلیک میکنیم یا کنترل آر فشار میتیم. زمانی که ما شما صحبت میکنیم صدای ما رو زمانی که ریکارد میکنه ما شما که خواسته باشیم مثلا در قسمت‌های خاص وقتی اون گپ‌های خاص زده میشه اونجا یک مارک ایجاد میکنیم. میتونیم یعنی یک نشانی وارد ایجاد میکنیم، مارکر براش میگیم. میتونیم بالای کلیک بکنیم در اون قسمت‌ها یک مارکر گرفته میشه که این صحبت‌های مهمی موضوعات خاصی که صورت گرفته میتونیم با زیر رقم ما شما چی کنیم؟ یک پوینت ایجاد بکنیم. کنترل ام هم شارت کاتش است. مثلا یگان جلسه مثلا یگان جلسه می باشه یک کس موضوع رو صحبت میکنه، شما پوینت های خاص نوت کرده میرین پیشتون. همین رقم میتونین که در وقت ریکارد صدای زیر در ریکارد بانین. خب فقط موضوعاتی رو که میفهمین که این درباره این موضوع اشاره کرد یک مارک پیشتون میگیرین. درباره فلان موضوع اشاره کرد یک مارک، یک نشانی در اون قسمت های ساوند گرفته میرین. اگر بیخی موقتا میخواین استاپ بکنین ریکارد، مثلا ریکاردینگ مثلا صحبت کردن استاپ شد، شما موقتا رو استاپ میکنین. خب بیشتر هدف ما بود که زمانی استاپ میگین پس از اینجا رو میتونین پلی بکنین و هر زمان خواستیم پس بگن استاپ میگم کامل چی میشه؟ استاپ میشه. زمانی که ریکاردینگ داشته باشم مثلا حالت ریستور که باشه معمولا به این شیپ باز میشه. اگر تو ماکسیمایز باشه باز اینجا دکمه نیو ریکارد هم داره که اگر خواسته باشیم دیگه وایس ریکارد بکنیم پس میتونیم کلیک بکنیم باز و دوباره ادامه پیدا میکنه. کنترل رو خب شما گفتیم که شارت کت چیز هست زمانی که ریکارد بخوایم شروع بکنه. پس خب زمانی که استاپ میکنیم سکند ریکاردای سری ریکارد که بر ما شما اومده today در این تاریخ ریکارد شده ما دنتوان میده که ریکارد. خب اسم های از اینا رو میتونیم تغییر بدیم اما در کلیات ریکاردینگ 1 2 3 اسم میگیرن با دیفالت. ریکارد اول ما شما 47 سکند است، دومش 6 سکند است، سومش هم 7 سکند است. در کدام تاریخ ها و ساعت ها چی شده؟ ریکارد شده. اگر ما شما خواسته باشیم مثلا هر ریکارد رو که انجام دادیم بخوایم مثلا به منبع اصلیش بریم، اینجا کلیک میکنیم در پولیس سیدک میخوانیم یک چیز داریم به نام اوپن
فایل لوکیشن برای ما شما رو اما در جایی که ثبت شده رو فولدر نشانش میده. خود ما میتونیم به فولدر مستقیما هم بریم، نیاز به این نیست. یعنی در بخش فایل اکسپلورر زمانی شما میین داکیومنت که باز میکنین در یک فولدر داریم نام ساوند ریکاردینگ، هر ستاش اینجا موجود هست. خود چون آدیو هست، ریکارد آدیو هست، مثل آهنگای آدیو رو فکر کنین، دبل کلیک کنین بعضی خود در میدیا پلیر باز میشه، بعضی خود در یک جای دیگه باز میشه. خب باز میتونید در بخش اوپن وید بین مشخص بکنید که در چی رو باز بکنه. ما یک پلیر مخصوص داریم که تنها آدیو رو پلی میکنه. اگه بخوایم میتونیم دو بازش بکنیم. برام گراف گفتم میشه فقط یک میدیا پلیر هست که تنها آدیو رو پلی میکنه. یا میتونیم مثلا برش بگیم که در پلیرهای مثل پی ام سی یا ویندوز میدیا پلیر یا در خود وایس ریکاردر، که ریکارد کرده بودیم برای ما شما دوی رو پلی بکنه. پس اگه ما شما سر از این کلیک میکنیم ما شما رو این مود پلینگ مودش هست، ما شما رو در ادیتور مود در این مودش برام ادیتور مود میگه. خب در این مود ما شما رو میره. در این مورد ما شما هر وایس که مولدار کلیک میکنیم در اینجا عنوانی وایس میگه، ما میفهمیم که کدام وایس فعلا ما شنیده رو هستیم. اگه خواسته باشه میتونیم برش بگیم که برای اینکه راحت تر بفهمیم این وایس ها رو برای ما چی بکنه، رینیم بکنه. باز اینجا سر از این کلیک میکنیم رینیم، میتونیم هر وایس رینیم بکنیم. خب مثلا درس های ریاضی مثال یا مثلا درس های سی پلاس پلاس است، یک موضوعی بود که ریکارد کردین که شما مقدر مثلا موضوع عنوانی رو بفهمید. مثلا من عنوان میدم سی پی پی سی پلاس پلاس، یعنی ریکارد درس های سی پلاس پلاس بوده. به جوری که شما زمانی رو پلی برش میگین یه وقت متوجه میشه که در این قسمت مثلا من باید چی میکردم، یک مارکر باید میآوردم، یعنی در اونجا فراموشم شده وقت ریکاردینگ آل متوجه شدم. میتونیم همینجا هم کلیک کنیم بالای اد مارکر یا کنترل ام، یک نشانی دیگه میشه چی میشه علاوه میشه. بعد که پلی میگین دوباره خب پس ادامه پیدا میکنه. اینا رو که ما شما مارکر گرفته میبینید خاطر است که مثلا شما دایرکت زمانی که سرچ کلیک میکنیم مثلا پوینتر ما اونجا جمپ میکنه و اون موضوعات مختلفه که درباره چیزا صحبت شده بود از اونجا باز پلی میکنه برای ما شما. در مثلا اگه بگیم ما رو در مارکر 2 ببره پلی میگیم یا مارکر 3 مارکر 4 مرقم، هر نشانی که اشتباه آمده باشه کلیک راست میکنیم فقط برش میگیم دیلیت this مارکر. هم دانه میتونیم مارکرها رو از اونجا پس پاک کنیم. اون نشانی که ایجاد شده با کنترل ام هم شارتکت هست که میتونیم کار انجام بدیم. اگر مثلا تنها یک وایس کار داریم که به نام سی پلاس پلاس است که کدام وایس دیگه مثلا این وایس شماره 2 رو میخوام دیلیت کنم، فقط درش کلیک میکنم دیلیت و اوکی برش میگم. کو کار میتونیم کلیک راست هم بکنیم برش از اینجا بگیم دیلیت، در نهایت دیلیت میشه. از اینجا بخوایم میتونیم رینیم هم بکنیم، میتونیم رو شیر بکنیم با کسی از طریق اینترنت سندش بکنیم این وایس، یا بخوایم منبع اصلیش بر ما در اپلیکیشن در آدرس که پیش رفتیم از اونجا بازش بکنه. اگه خواسته باشه مثلا برش بگیم که این وایس 47 سکند است بسیار دور به دراز است، ما اصلا 10 20 سکند زیر نمیخوایم، قسمت‌های زیاد زیر نمیخوایم، میخوایم رو کوتاه کنیم. باز میایم در قسمت تریم کلیک میکنیم. در قسمت تریم میایم انتخاب میکنیم تریم خودش کوتاه کردن مهمه. ماشین ریش دیگه دیگرم تریمر برشون میگن. کلیک میکنیم مثلا میگم من این قدر از ویدیو رو اصلا وایس نمیخوایم. باز انتخاب کرده اگر نمیخواستین خب کنسل میگن، اگر میخواستین برش میگن سیو. حالا از 47 سکند خب اگه یک سوال میکنه که وقتی رو سیو میکنی اصلیش براتون کار انجام بده، یعنی خود می وایس اصلی که 47 سکند است امور کوتاه بکنه دیگهش دیلیت بکنه. ما میگم نه مثلا سیو از کپی، اما 47 سکند اصلی رو بانه کپی زره در چند سکند متوقی سیو بکنه. اما سکند چون ما رو اصلا اصلیش غلط نگرفتیم، اصلیش هم 47 سکند ماند. سی پلاس پلاس 2 دومش ایجاد شد 22 سکند از رو ما کار داشتیم، نه یک ویدیوی جدید و بر ما شما آمد. از اینجا هم میتونیم ما شما چیکار بکنیم، برای بگیم که بر ما شیر بکنیم با هر کسی که خواسته باشیم. میشه که مثلا بریم منبع اصلی اینجا مثلا در فولدر که گفتیم در مای داکیومنت داریم سلکت آل و دیلیتش کنیم. از اینجا که پاک میشه یا از اونجا مگه پاک کنین از اینجا پاک میشه، از اینجا پاک کنین از اونجا پاک میشه. حالا زمان داخل وایس ریکاردر بریم باید باز امی اسکرین زمانی که نشون میده مطلب که دیگه خالی است و نزدیک هیچ چیز وجود نداره. و در اخیر از شما دوستای عزیز تقاضا میکنم که اگر ویدیوها براتون مفید قرار گرفته باشه برای حمایت از ما و رشد کانال ویدیوها رو لایک بکنین، کانال سابسکرایب بکنین. با امید دیدار در جلسات بعد و السلام.